Je vois que tu es bien avec lui. Je le vois souvent. Quand même, il me manque. Quoique j'ai pas eu le coup de foudre pour lui, il me plaît énormément maintenant. Tu sais, il se révèle un homme fidèle. Pas seulement quand le soleil brille, mais aussi dans les tempêtes de la vie. Regardons notre petite Nathalie. Elle est amoureuse maintenant et c'est encourageant. Mais tu sais, il n'est pas Brad Pitt. En revanche, il est lui-même. C'est ce qui est plus important pour moi. Il ne joue pas double jeu, non? Malgré ton dernier chagrin d'amour, tu te sens bien avec lui. J'espère que tu ne te fais pas larguer par lui. سلام بچه ها، امیدوارم حالتون خوب باشه. در این دیالوگ کوتاه که با چند تا عبارت و فعل در مورد دوست داشته شدن و دوست و عشق مثل être bien avec quelqu'un, avoir un coup de foudre, se faire larguer و manquer à quelqu'un آشنا شدیم. به بحث گرامری کنسسیون هم فوکس کردیم و پرداختیم. میتونیم بهش بگیم که این بحث رو اینطوری باز کنیم که علیرغم یک چیزی، با وجود یک چیزی، یه چیز دیگه هم اتفاق میفته. این دوتا چیز همو منع و رد نمی کنن و خیلی هم مخالفت نکردن، باعث نشده اتفاق دیگه ای نیفته. علیرغم یک چیزی، با وجود اینکه هست زندگی میکنه، دوتا اتفاق با وجود اینکه با هم هستن زندگی میکنن، ولی اون اتفاق دومیه داره به وجود خودش ادامه میده. مثل توی انگلیسی با although اینو بیان میکنیم یا despite of something، علیرغم یک چیزی. در فرانسه اگه بخوام اسم بگم، فرمولم با اسم باشه، میتونم از malgré استفاده کنم. malgré les petits chagrins que tu as eu, tu es contente avec lui. مثال این دیالوگمون. malgré le stress il retrouve le sommeil. علیرغم استرس، علیرغم وجود استرس اون تونست بخوابه. il retrouve le sommeil. malgré les difficultés، علیرغم سختی ها، il essaye de remonter le moral. اون تلاش کرد که روحیش رو بالا ببره. برای این منظور میتونیم از کوآکو هم استفاده کنیم. کوآکویی که یک کلمه است، از هم جدا نیست. کوآکو آتشه، کوآکو امو، یک کلمه است. چون یک کوآکوی دیگه هم هست که از هم جداست. کوآکو، نه، این کوآکو یک کلمه است، همون معنی رو میده. Quoi qu'elle soit surchargée, elle a accepté cette responsabilité. علیرغم اینکه خیلی سورشارژه هست و خیلی سرش شلوغ هست، اون پذیرفت این مسئولیت رو. Deuxième exemple. Quoi qu'on fasse pour lui plaire. علیرغم اینکه هر کاری که میکنیم، علیرغم اینکه ما انجام میدیم هر کاری رو برای اینکه او خوشش بیاد، il respecte toujours. respecte یعنی غله، همیشه غر میزنه، نارضایتی میکنه. Quoi que j'ai reçu un Oscar. میبینید quoique فعل بعدیش سوبژانکتیفه و اینجا سوبژانکتیف گذشته است، ولی سوبژانکتیف بعد از quoique، جمله کامل و سوبژانکتیف. با اینکه اون اسکار دریافت کرده، با اینکه من اسکار دریافت کردم، je continue à douter de mon talent. همچنان در مورد استعدادم شک دارم. Quoique j'ai reçu un Oscar, je continue à douter de mon talent. عبارت دیگه ای که میتونیم برای این منظور استفاده کنیم en revanche هست، با همون مفهوم. Exemple, je l'accompagnerai chez son père. من اونو همراهی خواهم کرد به خونه باباش. با وجود این، درست این کار میکنم، با وجود این en revanche je n'y resterai pas manger. من اونجا نمیمونم، نخواهم مون که غذا بخوریم. car cet homme me met très mal à l'aise. بخاطر اینکه اون مرد، یعنی پدر خانومش، اونو توی حالت ناراحتی میذاره، باش راحت نیست، معذبه. آره، مترو quelqu'un mal à l'aise یعنی کسی رو در حالت معذب گذاشتن. car cet homme me met très
ملالس. En revanche. خب حالا شما به هم بگید، علا رغم این که داغونم، خستم، میرم سر کار. Quoique